سلام دوستان، عبیدل هستم. امروز اومدم در مورد انقلابی ترین و محبوب ترین قطعه خودرو که در صنعت خودروسازی انقلابی به پا کرده صحبت کنیم. در سال 1885 میلادی یک مهندس مکانیک آلمانی ایده‌ای رو برای تقویت موتورهای احتراقی مطرح کرد. او در نظر داشت که توسط یک قطعه مکانیکی هوا رو فشرده و به سیلندر خودرو تزریق کنه. اما پس از 5 سال یک مهندس سوئیسی به نام آلفرد بوچی سیستمی رو به اسم توربو شارژر اختراع کرد. همینجا جا داره از آقای بوچی تشکر و قدردانی بسیار زیادی بکنیم، چون با اختراع یه همچین قطعه و یه همچین سیستمی انقلاب عجیبی تو صنعت خودروسازی ایجاد کرده. اصلی ترین دلیل اختراع توربوشارژ ساختن موتورهای کوچیک با حجم کم و وزن پایین اما با حداکثر توان ممکن بود. به خاطر همین توربوشارژ رو حلزونی شکل ساختن تا بتونن توسط نیروهای تلف شده موتور که همون دود اگزوز هستش نیرو رو بهینه سازی کنن و دوباره به بهترین شکل ممکن به موتور برگردون. نحوه عملکرد توربو به این شکل است که قسمت چدنی توربو به هدرز یا همون اگزوز موتور نصب میشه تا بتونه توسط نیروی تلف شده یا همون دود اگزوز هست توربین رو به چرخش در بیاره و ایجاد مکش و وکیوم کردن هوا به سیلندر خودرو میشه. توربو شارژرها در ابعاد مختلف و با دورهای مختلف ساخته شدن که هر کدوم مناسب حجم موتور و تعداد سیلندرهای خاص خودشونن. بعضی از توربو شارژرها که مخصوص موتورهای دیزلی هستن که حجم خیلی بزرگی دارن و دورانشون بالا و گشت‌آور خیلی بالایی دارن. بعضی توربو شارژرها هم حجمای کوچیک اما با دورهای فوق‌العاده بالا که اونم مناسب به موتور خودش باید باشه. این نیستش که هر توربو شارژی رو بتونین رو هر موتوری نصب کنین. گاهی اگر توربو شارژتون خیلی قوی تر از موتور باشه انقدر حرارت رو بالا میبره تا پیستونای موتور آب میشن یا میزنه سوپاپا رو آب میکنه. به خاطر همین انتخاب توربو شارژر باید توسط مکانیک و متخصص خودش باشه، چون هر توربو شارژ مناسب حجم موتور خاصیه. توربو شارژ به تنهایی هیچ کاری انجام نمیده، یا بهتره بگیم به تنهایی کاری از دستش بر نمیاد. این یه قطعه از یه پازل بزرگه، پس باید همه قطعات پازل رو در کنار هم دیگه بذاریم تا بتونیم یه تصویر زیبایی رو ببینیم. توربو شارژ یک تیمی در کنار خودش داره به اسم کیت توربو که اون قطعات اهم از بلو-آف، هدرز، اینتک، انژکتور، شم، اینترکولر، اوی کولر. حالا بستگی به اون کیتی که شما میخواین و اون توانی که میخواین از اون توربو شارژ بگیرین یه سری قطعات بهشون اضافه میشن و میشن یک تیم به اسم کیت توربو شارژ. خیلی ممنون که همراه هم بودیم و این کلیپ رو تماشا کردیم. ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگولش هم فعال کنید تا بتونید اولین کسایی باشین که کلیپ های من دیدن میکنید. ممنون از حمایتتون. شاد باشید.